سلام دوستان. توی این ویدیو میخوایم کتاب عشق در زمان وبا نوشته گابریل گارسیا مارکز رو معرفی بکنیم. با ما همراه باشید. لینک فایل صوتی این کتاب در قسمت توضیحات قرار داده شده. امیدوارم دانلود کنید، گوش بدید و لذت ببرید. عشق در زمان وبا رمانی نوشته گابریل گارسیا مارکز که تو سال 1985 منتشر شد. این کتاب دو تا شخصیت اصلی به نام فلورنتینو و فرمینا داره که اینها توی جوانی عاشق همدیگه میشن و یک رابطه مخفیانه به همراه نابنگاری بین اونا شکل میگیره. اما زمانی که پدر فرمینا متوجه این رابطه مخفیانه میشه، دخترش رو مجبور میکنه که این رابطه رو قطع بکنه. فرمینا سرباز میزنه که این باعث مهاجرت پدرش و اون به یه شهر دیگه میشه. اما همچنان این دو نفر از طریق تلگراف با دیگه رابطه داشتن. بعد از مدتی فرمینا نسبت به فلورنتینو سرد میشه و رابطه‌شو با اون قطع میکنه و دکتری به نام اوربینو از اون خواستگاری میکنه. فرمینا از دکتر اوربینو خوشش نمی اومده، اما به دلیل ثروتی که داشته و با ترغیب پدرش راضی میشه که با دکتر اوربینو ازدواج بکنه. دکتر اوربینو فردی متعهده و به رشد جامعه بسیار اهمیت میده. از طرف دیگه فلورنتینو وقتی خبردار میشه که فرمینا ازدواج کرده، قسم میخوره که هیچ وقت ازدواج نکنه، اما به زنبارگی و هرزگی رو میاره. فلورنتینو با اینکه با زنه خیلی زیادی رابطه داشته، هرگز اجازه اینو نمیده که فرمینا از روابط اون بوی ببره. از طرف دیگه فرمینا و دکتر اوربینو زندگی مشترک خودشون رو شروع میکنن و تلخی و شیرینی زندگی رو با هم میچشن. روزی دکتر اوربینو از بالای درخت میفته و میمیره. فلورنتینو بعد از اینکه متوجه میشه که همسر فرمینا فوت کرده، دوباره بهش ابراز علاقه میکنه و فرمینا بعد از کشمکش فراوون تصمیم میگیره که یه فرصتی به فلورنتینو بده و عشق اونا توی زمان پیری شکوفا میشه. رمان در یک شهر بندری بینام اتفاق میفته که بین سالهای 1880 تا 1930 هستش. این رمان چند تا ویژگی منحصر به فرد داره که باعث خاص شدن این رمان هستش. ویژگی اول عشق واقعی و قدرت عشق واقعی رو توصیف میکنه. ویژگی دوم تفاوت دید یک زندگی واقعی و نظر مردم نسبت به اون زندگی رو بیان میکنه. در واقع خیلی فکر میکنن که فرمینا و دکتر اوربینو خوشبخت هستن، اما زندگی اونها چندان ایدئال نیست. ویژگی سوم اثر افراط و تفریط رو نشون میده. دو مردی که توی این کتاب هستن نماد افراط و تفریط توی عشق هستن و کتاب میخواد بگه که افراط و تفریط توی هر چیزی باعث میشه که اون عاقبت خوشی نداشته باشه. فلورنتینو نماد افراط توی عشق بود که باعث از دست دادن فرمینا میشه و دکتر اوربینو نماد تفریط توی عشق بود که باعث خیانتش به فرمینا میشه. ویژگی چهارم پیری و مرگ هستش. این کتاب عشق رو مخصوص جوانها نمیبینه و حقی فراتر از جوانی میبینه و میگه که عشق میتونه حتی در پیری هم نجات دهنده انسانها باشه. این کتاب تحسین منتقدای خیلی زیادی رو برانگیخته. کاتوکانی میگه که گابریل گارسیا مارکز برای نشون دادن زندگی روزمره مردم به جای استفاده از تخیل از چیزهای خیلی ساده استفاده کرده. در نتیجه تونسته چیزهای خیلی مهم رو به صورت عامیانه ساده و قابل فهم توی کتابش بیان بکنه. از این کتاب فیلمی هم ساخته شده به همین نام که خواننده معروف شکیرا 2 تا آهنگ برای این فیلم خونده. همچنین از این کتاب تو فیلم‌های مختلفی مثل های فیدلیتی، بد ادویکیشن، هاو آی مت یور مادر، نیو هیون کن ویت، گاسیپ گرل و پلی ایت کول اشاره شده. نظرتون رو برای ما بنویسید درباره این که آیا به نظر شما عشق نجات دهنده انسان هاست یا نه. بریم یه مقدار درباره نویسنده این کتاب گابریل گارسیا مارکز توضیح بدیم، اما قبلش این ویدیو رو لایک کنید و ما رو سابسکرایب کنید. گابریل گارسیا مارکز متولد سال 1927 در کلمبیا است. اون رمان نویس، روزنامه نگار، فیلمنامه نویس و نویسنده مشهور آمریکای جنوبی هستش. گارسیا مارکز در سال 1982 برنده جایزه ادبی نوبل برای کتاب 100 سال تنهایی شد. گارسیا مارکز به خاطر نوشتن 3 رمان 100 سال تنهایی، کرونیکل یک مرگ پیشگویی شده و عشق در زمان وبا معروف شد و سبکی به نام رئالیسم جادویی رو توی ادبیات پایه‌گذاری کرد که از عناصر و رویدادهای جادویی توی موقعیت‌های معمولی استفاده میکنه.
پدر گارسیا مارکز داروساز بوده و زمانی که عاشق مادر گابریل میشه با مقاومت پدرزن آینده‌اش مواجه میشه. اون معتقد بوده که پدر گابریل لیاقت دختر اون رو نداره، اما دخترش مقاومت میکنه و در نهایت خانواده اونا مجبور میشن که به ازدواج این دو نفر با هم تن بدن. کتاب عشق در زمان وبا هم در واقع از سرنوشت پدر و مادر خودش اقتباس شده. پدر بزرگ گارسیا توی زندگی اون تاثیر خیلی زیادی داشت. او یک سرهنگ و بسیار مورد احترام جامعه بود و توی زندگی گارسیا درسای بسیار زیاد و مهمی بهش داده بود که گارسیا توی کتاباش از اونا استفاده کرد. مثلا پدر بزرگش در ماجرای قتل عام موس سکوت نکرد و گارسیا از این موضوع توی کتاب 100 سال تنهایی خودش استفاده کرد. از طرف دیگه مادر بزرگ گارسیا مارکز هم در دیدگاه رئالیسم جادویی او نقش خیلی پررنگی داشت. خونه اونها مملو از داستان‌های ارواح، پیشگویی‌ها و نشانه‌ها بود که منبع دیدگاه جادویی گارسیا مارکز شد. گارسیا توی سال 1947 از مدرسه فارغ التحصیل شد و قصد داشت که حقوق بخونه، اما بیشتر وقت خودش رو صرف مطالعه و خوندن می‌کرد. اثر دگردیسی کافکا الهام بخش اون بود و اون علاقه داشت که همه کتاب‌ها رو به سبک رئالیسم جادویی مادر بزرگش بیان بکنه. گارسیا عاشق نویسندگی بود، اما به خاطر پدرش توی سال 1948 به دانشکده حقوق رفت. در پی ترور رهبر محبوب کلمبیا خورخه الیسو گایتان، دانشگاه‌ها به مدت نامعلومی بسته شد و گارسیا به گزارشگری رو آورد. گارسیا هرگز درس خودش رو تموم نکرد، اما از دانشگاه‌های معتبری مثل کلمبیا و نیویورک مدرک دکترای افتخاری دریافت کرد. او زندگی خودش رو به صورت گزارشگر ادامه داد و در سال 1958 با مرسدس بارجا ازدواج کرد. گارسیا مارکز به دلیل پایه روزنامه‌نگاری که داشت نویسنده بسیار موفقی شد. کتاب‌های اون شامل طوفان بزرگ، 100 سال تنهایی، عشق در زمان وبا، پاییز پدرسالار، ساعت شوم، کسی به من سرهنگنامه نمی نویسد، گزارش یک مرگ، گزارش یک آدم ربایی، سرگذشت یک غریق، زنده‌ام که روایت کنم و داستان‌های کوتاه مارکز شامل داستان باور نکردنی و غم‌انگیز اردینای بیگناه و مادر بزرگ بی‌قلبش و خاطرات روسپیان صدازده منه. تو سال 1999 اون به سرطان غدد لنفاوی دچار شد و شیوه درمانی موفق رو پشت سر گذاشت. در نتیجه تصمیم گرفت که زندگی نامه خودش رو بنویسه و تو سال 2002 کتاب زنده‌ام که روایت کنم رو چاپ کرد. اون تو سال 2014 در سن 87 سالگی درگذشت و توی مراسم خانوادگی جنازه‌اش سوزونده شد. لینک فایل صوتی این کتاب در قسمت توضیحات قرار داده شده. امیدوارم دانلود کنید، گوش بدید و لذت ببرید.